مادرم یعنی برایم تا ابد زیباترین، مادرم یعنی بهشتی برتر از خلد بری، مادرم یعنی محبت، عشق، یعنی نازنین، مادرم یعنی خدای مهربانی در زمین. ای نگاه تو چراغ راه فرداهای من، ای که لبخندت امید روشن دنیای من، ای معلم، ای رفیق، ای ضامن عقبای من، ای تسلی بخش رفتار بد و بیجای من نمیگویم دعا کن تا شوم تاج سری، من نمیگویم رهایم کن برای دیگری، من نمیگویم که مثل من نبوده دختری، من نمیگویم پسر از من نبوده بهتری، لیک میگویم حلالم کن به رسم مادری. مادرم حرفی بزن که تشنه لالاییم.